یا بازی همین قدر خوش بر باد زنده باشید آجی صاحب گل آهنگ آخری را میخوانم باز چند دقیقه صحبت های شما آخری برای امیم شب برای امشب اصلا شعری آهنگ برعکس است مرحوم احمد زهیر میگه که میروم خسته و افسرده و زار مگه ما برعکس با انرژی خوش و نافسرده میگیم میروم خسته و افسرده و زار
دوستای عزیز و نهایت گرامی در افغانستان و سراسر جهان، همین لحظه ما در کشور شاهی عالم در یک طبیعت و پارک‌های خیلی زیبا به نام پارک اوتخیز که افغان عزیز ما ممثل بند قرغه را دیگر قرار داریم. دومین جشنواره گودی پرندازی که یک از عنعنات خیلی دیرینه کشور ماست در اینجا امروز به افتخار انجنس احمد برگزار شد. جمعیت فرهنگی‌ها، سازین اجتماعی اینجا حضور دارند. برنامه این لحظه آغاز میشه. فقط در این قسمت از جناب مصفت شخصیت فرهنگی، شاعر و صاحب دل میخوایم در برابر امی فعالیت انجنس احمد و امی فرهنگ بودی پرندازی گفته های خود کوتاه داشته باشه. باید میریم به طرف مسابقه یا جنگ بودی پرندازی. بفرمایید. سپاسگزارم از جنابی صاحب از دوستان و برگزار کننده خیلی خرسندیم که امروز در جمع امروز ما به یک مسائل فرهنگی برگشتیم و یک تعدادی از جوانان در بعضی از این دوستان رو می‌بینیم از فرانسه و آلمان هم تشریف آوردن. خوشبختانه اینا هم و همین بازی را تماشا می‌کنیم و به یاد سنت‌های قدیمی و دینی و تلاش خداوند انشاءالله پیغمبر سرفند داشته باشه و سپاسگزارم. در پارویم هنرمند پنجه‌طلایی، تارنواز، ستارنواز و ربابنواز مشهور کشور پورجان زاهری و پاروی مشفق هم علی جان عمری، غزلسرای جوان و محبوب افغانستان در کشور شاهی عالم با ما قرار دارد. صحبت‌های زیاد بعد از مسابقه گودی پرندگی با هم داریم. شما و گودی پرندگی. دوستای عزیز، سلام مجدد.
ما امیر لحظه در ممثل بند قرغی افغانستان این در کشور شاهی آلند در پارک اوتیست مسابقه یا فیستیوال گودی پرانبازی به اتمام رسید، ختمش است، حال برندای جوایز اعلان میشه. ولی پیش از این از کمپانی‌های عزیز و گرامی افغانی که این برنامه را اسپانسر کردن، تحائف فرستادن، جهان سپاس. اول از کورس موسیقی مولانا که به ابتکار علی جان عمری و تیمور جان ظاهری اثرگذاری شده و تحائف دارن، از پیشان تشکر میکنیم. بعدا از حسیب جان صالحی آریان تراول که در خدمت شما در مورد خرید تکت و ویزا قرار دارن سپاس میکنیم که همیشه برنامه فرهنگی را اسپانسر میشه. از کمپانی بزرگ مختار، کمپانی اکسپورت امپورت، کمپانی بزرگ دیکان سپاس و تشکر میکنیم. اجازه بدین که اولین برنده فیستیوال گودی پرانبازی امروز به شما معرفی کنیم. عظیم جان نوری با بریدن 3 بار گودی پران حریف خود برنده مسابقه درجه اول شدن به افتخار شرکت جانانه. توفیه که انجینر صاحب بلدی در نظر گرفته شده به مشفق صاحب بگیم که برشان تفیض کنند. همین شرکت هایی که لطف کردن که با اسپانسر کردن و همین جمع حاضری که اینجا آمدن و از شما خصوصا که شما محمود زیاد کشیدید سپاسگزاری میکنم. این توفیه هم از طرف همین شرکت هایی که از آقای مبارک باشه، موفقیت یک طرف جانانه برید. دوستان عزیز، مشفق صاحب مالک کمپانی خورشید که وارد کننده تمام مواد خوراکه در سطح اروپا است، نمایندگیش در تمام کشورهاست. متاسفانه ما بالا شما صدا نکردیم. برنامه دیگر شما مکمل اسپانسرش کنید. حتما ما سهم میگیریم. برنده مسابقه درجه دوم ما شفیع جان 2 بار گودی پران حریف آزاد کرده. به افتخار آزادی افغانستان و به افتخار شفیع جان یک شب بزنیم. توفیق که در نظر گرفته شده و اینجوری شما انجینر صاحب احمد خود شما مبتکر امی برنامه که هستین به افتخار انجینر صاحب احمد کپ بدین که خیلی با علاقه خاصی برنامه را خواستم که منیجمنت کنند. برنده صوب مسابقه امشب سید مسعود آقا که تانست 1 بار یا 2 بار حریف آزاد بسازه، از علی جان عمری خواهش میکنیم، مسئول کورس موسیقی مولانا. تشکر. اگر گفته داشته باشم برشان تفریز کنیم. حسیب جان برای کامل قرار دارن که در خدمت شما همیشه برنامه فرهنگی اسپانسر میشه. باشین موفقیت بیشتر با شما میخوایم. تشکر از این کامل این اشتراک کردید. ان شاء الله ما یک برنامه بزرگتر میسازیم که تمام افغان‌ها سر اروپا بیاین و این اشتراک بگذارد، چون یک بسیار کار فرهنگی خوب است. تشکر. دوستان عزیز، کمی لحظه ما رو میدین میگه با هر دلی که شاد شد شاد میشه. آباد هر گشت من آباد میشم. حفظ، نگهداری و رونق فرهنگ کشور وظیفه هر کدام. به افتخار حفظ و رونق و نگهداشت فرهنگ والای کشور ما یک کف جانانه برنامه ما